بیایید با هم بریم خوشمزه ترین و اصیل ترین حلوای شیرازی رو با هم درست کنیم. سلام عزیزای دلم، به کانال آشپزی خودتون خوش اومدید. اگر این مدل آموزش ها براتون مفید هست کانال ما رو سابسکرایب کنید، برای دکمه زنگوله کلیک کنید تا از آموزش های بعدی ما هم با خبر شوید. برای تهیه این طرح حلوای بسیار خوشمزه و اصیل شیرازی نیاز داریم به 1.5 لیوان شکر، 1 لیوان نشاسته باید حتما نشاسته گل باشه، همون نشاسته گندم، نصف لیوان آرد برنج، زعفران دم کرده به میزان لازم، گلاب نصف لیوان، شیر 5 لیوان و آب 4 لیوان، نصف استکان عرق هل. به جای پودر هل در این طرح حلوا استفاده میکنم. در مرحله اول 1 لیوان نشاسته گندم رو همراه با 4 لیوان آب مخلوط و خیس میکنیم تا کاملا نشاسته در آب حل بشه. من به مدت 1 رو فرصت میدم به نشاسته تا کاملا درون آب باز بشه و حل بشه. نشاسته که در آب کاملا حل شد از صافی رد میکنیم و میریزیم داخل قابلمه‌ای که میخوایم طرح حلوا رو داخلش تهیه کنیم. دوستان به این نکته توجه داشته باشید که حتما باید نشاسته از صافی رد بشه. خب حالا آرد برنج رو به میزان نصف لیوان همراه با 5 پیمانه که همون 5 لیوان فرانسوی شیر میشه. من از شیر پرچرب استفاده کردم، کیفیت طرح حلوا رو بهتر میکنه شیر پرچرب. کاملا مخلوط میکنیم تا گلوله‌ای در شیر نمونه. این کار رو باید در زمانی انجام بدیم که شیر کاملا سرد هست و هنوز روی شعله نرفته. شیر و آرد برنج رو هم از صافی رد می‌کنیم و به مخلوط آب نشاستمون اضافه می‌کنیم. من برای تهیه یک طرح حلوای خوب و مرغوب از پودر هل استفاده نمی‌کنم، چون مواد سفید طرح حلوامون رنگش تغییر می‌کنه. از 2 عدد هل استفاده می‌کنم، میندازم داخل موادمون که در حال پخته است و در آخر برش می‌دارم و هم از عرق هل. مورد دوم شکر هست. شکر رو هم من همزمان با مواد میریزم داخل مواد و دوستانی که دسترسی به آرد برنج محلی ندارن یا اینکه آرد برنج رو از بیرون تهیه میکنن یا دوستانی که میگن هر زمانی که ما طرح حلوا رو درست میکنیم طرح حلوامون قالبی در نمیاد خراب میشه یا اینکه آب میندازه، بهتره که 1 قاشق سوپخوری ژلاتین رو داخل شکرشون کاملا مخلوط کنن و به موادشون اضافه کنن. البته من در این طرح حلوا از ژلاتین استفاده نکردم، چون آرد برنج من محلی هست و خودم تهیه کردم و آرد برنج محلی نشاسته و چسبندگی زیادی داره، نیازی به ژلاتین نداره. برای دوستانی میگم که حالا دسترسی ندارن به برنج محلی ایرانی یا اینکه ترس و واهمه دارن از اینکه خراب بشه طرح حلواشون، کاملا مواد رو مخلوط کنید که اگر احیانا نشاسته گندم یا آرد برنج ته‌نشین شده از اون حالت ته‌نشینی در بیاد، با شیر و آب کاملا مخلوط بشه. بعد میذاریم روی شعله ملایم گاز. مواد طرح حلوامون رو روی شعله حرارت گاز قرار دادم، زیرش رو هم ملایم میکنم تا به یک باره سفت نشه و خیلی آروم این مواد باید ببنده، نباید از اطراف گلوله بشه. باید یک مواد صاف یک دستی داشته باشیم، مرتب باید هم بخوره به این صورت تا زمانی که مواد به قوام بیاد و غلیظ بشه. خب همینطور به هم زدن ادامه میدیم. حالت فرنی داره به خودش میگیره به این صورت. و زمانی که دیگه داره کاملا حریرمون به این غلظت میرسه، نصف لیوان گلاب رو بهش اضافه کنیم و نصف استکان عرق هل در صورت تمایل. خب بعد از اضافه کردن عرق هل و گلاب به هم زدن ادامه میدیم تا کاملا موادمون ببنده.
و حالت فرنی به خودش بگیره. خب دیگه زمانی که مواد طرح حلوای ما به این صورت به شکل مواد فرنی در اومد و به نقطه جوش رسید، ببینید داره غل‌های ریز میزنه. من چند دقیقه صبر میکنم تا کمی خامی برنج و نشاسته گرفته بشه با شعله کاملا ملایم. هل‌ها رو هم میتونید بردارید دیگه از داخل قابلمه. در حد 2-3 دقیقه بهش فرصت میدیم تا چند تا غل ریز بخوره و خامی نشاسته و آرد برنج گرفته بشه. خب حالا قالبی رو که میخوایم درش مواد فرنیمون رو بریزیم با چند قطره روغن خیلی خیلی کم چرب میکنیم. حالا به آرامی مواد فرنیمون رو داخل قالب میریزیم. اگر بخوایم که فرنی رو دو رنگ تهیه کنیم، یک مقداری از مواد فرنی سفیدمون رو داخل قالب میریزیم. یک مقداری هم به صورت قالب گل در ظرف‌های سیلیکونی براتون قالب میزنم. خب این مواد سفیدمون رو میذارم کنار تا خنک بشه. خب حالا مواد فرنی سفید رنگمون رو برگردوندم روی حرارت با شعله ملایم و یک مقداری زعفران دم کرده رو بهش اضافه میکنم برای رنگ زعفرانی، قسمت رنگ زعفرانی فرنی. خب زمانی که قسمت زعفرانی رنگ هم قشنگ رنگ گرفت میبریم که به قالب اضافهش کنیم. ببینید به این صورت. زعفرانتون باید غلیظ و دم کرده باشه که به میزان کمی اضافه کنید. خب حالا قسمت زعفرانی رنگ رو هم به آرامی میریزیم روی قسمت سفید. سعی کنید حتما برای ایام ماه مبارک رمضان تهیه کنید. بهترین دسر برای پای سفره‌های افطار هست. خب تا گرم هست کمی روی سطح طرح حلوا رو صاف کنید. خب حالا ظرف اول من آماده است. میذارم در محیط آشپزخونه کاملا خنک بشه ظرف اولم رو. حالا چند تا قالب هم از مواد زعفران رنگمون توی قالب سیلیکونی میریزم. خب هر دو تا قالب آماده شده، هم قالب سیلیکونی هم قالبی که توی ظرف پیرکس زدم. هر دو تا رو میذارم در محیط آشپزخونه در یک جای خنک، کاملا خنک بشه، سرد بشه. بعد میذارم درون یخچال به مدت 4 ساعت تا کاملا سفت بشه و خودشون رو بگیرن که بتونیم قالب بزنیم. خب من طرح حلوام آماده است و بعد از 4 ساعت از یخچال بیرون آوردمش. شما اگر فرصت داشته باشید یک شب تا صبح هم داخل یخچال بمونه خیلی بهتر هست. الان آماده برش زدن هست و من میخوام برش گردونم روی یک ظرفی و برش بزنم. خب حالا یک ظرف، یک سینی خیلی بزرگ انتخاب کنید برای برگردوندن طرح حلواتون. این صورت یک ظرف بزرگتر، یک سینی بزرگتر رو انتخاب کنید که به راحتی بتونید برش بزنید. حالا با یک خطکش علامت گذاری میکنیم و به این صورت برش میزنیم. من این طرح حلواهایی رو که قالب زدم داخل سیلیکون در میارم. برای که بهتر از سیلیکون در بیاد 1 ساعت گذاشتمش توی فریزر. اگر این آموزش براتون مفید بود کانال ما رو سابسکرایب کنید و روی دکمه زنگوله کلیک کنید. ما رو هم به دوستان خودتون معرفی کنید تا به جمع خانواده ما بپیوندند.
با لایک هاتون و کامنت های خوبتون به ما انرژی بدید و از خوردن این حلوا لذت ببرید.